درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش یک پترن فوق العاده جذاب و زیبای دیگه که یک طرح سنتی داره. کار فوق العاده جذابی است که با 2 رج شما میتونی هر چیزی که دوست داشته باشی از این کار در بیاری. کار به صورت پشت و روی بافت قابل استفاده است. همینطور که ملاحظه میکنید پشت و روی کار بسیار تمیز، کار سنتی بهمون داده. اسم این الگو میتونه الگوی پترن مواج یا پترن زیگزاگی باشه. بسیار این کار مناسب هست برای رو تختی، شال مبل، حتی کوسن و هر چیزی که دوست داشته باشید از این کار زیبا استفاده کنید. یکی از مزایای این پترن زیبا این هستش که شما میتونید از خورده کانواهایی که معمولا ما خانمای بافنده تو خونمون زیاد داریم، از این خورده کانواها برای بافت این پترن زیبا استفاده کنید و لذتش رو ببرید. کار فوق‌العاده‌ای هستش. بریم با هم دیگه این آموزش بسیار زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنی و کانال رو سابسکرایب داشته باش و زنگوله رو فعال کنید تا از آموزش‌های جدید ما جا نمانید و لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافتمون ما احتیاج به یه تعداد زنجیره داریم. باید ببینیم چجوری میتونیم زنجیره‌های مناسبش رو پیدا کنیم. باید تعداد زنجیره های ما عددی با مضرب 19 به اضافه 2 باشه. یعنی شما برای اندازه قد کارتون هر چند تا زنجیره، یعنی هر تعداد 19 تا زنجیره که خواستید رو میزنید. 10 تا 19 تا 20 تا 19 تا، حالا هر تعدادی که مد نظرتون هست. در آخر 2 تا زنجیره به اون اضافه میکنید و بافت رو به این صورت شروع میکنید. برای شروع بافت یک زنجیره میزنیم روی قلاب، شروع به زدن یک گره روی قلاب، شروع به زدن زنجیره میکنیم. 1 2 3 4 5. زنجیراتون خیلی کوچیک نزنید. پس به تعداد مورد نیاز میایم زنجیرهامون رو میزنیم. خب به این صورت زنجیره های مورد نظر رو بافتیم، یعنی مضربی از عدد 19 بوده برای من الان، چون برای آموزش هست 57 تا زنجیره زدم. 2 تا زنجیره هم اضافه تر میزنم. حالا برای شروع رج اول یک زنجیره رها میشه، میام درون زنجیره بعدی 2 تا نخش رو به این صورت میگیرم، روی یک زنجیره 2 تا پای کوتاه یک جا میبافم و یک زنجیره میزنم، یک پایه رو رها میکنم، پایه بعدی یک پایه کوتاه. این الگو 4 مرتبه تکرار میشه. یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه. این 2. یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه. 3. یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی 4. این الگو رو 4 مرتبه تکرار کردیم. ابتدا و انتهای زنجیره رو باید 2 تا پایه کوتاه یک جا ببافیم. خب بعد از کوتاه 4م اینجا دیگه من زنجیره نمیزنم. بدون زنجیره 2 تا پایه رها میشه. 1 2. ببینید زنجیره نزدم. 1 2 پایه رها. از پایه بعدی تکرار میکنم. یک پایه کوتاه یک زنجیره 4 مرتبه. یک پایه رها، بعدی یک کوتاه یک زنجیره. این 2. یک پایه رها، بعدی یک کوتاه یک زنجیره. 3. یک پایه رها، بعدی یک کوتاه. 4 مرتبه الگو رو دوباره تکرار کردم. خب حالا اینجا بعد از 4 مرحله تکرار یک زنجیره میزنم، میام توی یک پایه رها میشه، بعدیش رو یعنی 5میش رو میام یک پایه کوتاه 2 زنجیره همونجا یک پایه کوتاه میبافم. خب به این صورت و این الگو رو حالا دیگه تکرارش میکنم.
بعد از این کوتاهی که بافتم حالا یک زنجیره میزنم، الگو رو ادامه میدم. 4 مرتبه الگویی که گفته میشه باز تکرار. یک پایه رها، بعدی یک کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک کوتاه، یک زنجیره، 2 یک پایه رها، بعدی یک کوتاه، یک زنجیره، 3 یک پایه رها، بعدیش یک پایه کوتاه. خب این در ادامه حالا 4می رو که بافتم دیگه زنجیره نمیزنم، 2 تا پایه رها میشه، بعدی میام یک پایه کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک کوتاه، یک زنجیره، 2 یک پایه رها، بعدی یک کوتاه، یک زنجیره، 3 یک پایه رها، بعدی یک پایه کوتاه. 4می رو که بافتم حالا یک زنجیره میزنم، باز یک پایه رها میشه. تو پایه 5مش میام یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه، باز یک زنجیره میزنم. الگویی رو که گفتم هر تعداد پایه‌ای که شما دارید به این صورت ببینید این زیگزاگی همون هست، یکیش به سمت پایینه یک بالا. پایینی ها اون 2 تا پایه‌ای هست که رها شده، بالایی ها اون پایه هایی هستش که یک کوتاه، 2 زنجیره، یک کوتاه بافتیم و به همین ترتیب کامل میکنیم. به این صورت من رج رو به پایان رسوندم. ببینید دونه آخر رو که بافتیم، 4 تای آخر که بافته شد، من یک زنجیره میزنم، یک پایه رها میشه. در پایه بعدی یعنی آخرین زنجیره مثل ابتدای بافت 2 تا پایه کوتاه یک جا می بافم. یه نکته ای رو هم اینجا بهتون بگم. ببینید یعنی از آخرین قسمتی رو که بافتیم، حالا اینجا برای من 2 تا پایه رها کردم، تا به آخر باید 6 تا پایه کوتاه بافته باشم. 1 2 3 4 5 6. ابتدای رج هم به همین صورت هست. ببینید تا به این 2 تا پایه‌ای که اینجا رها کردم برسم باید 6 تا پایه داشته باشم. یعنی من 2 تا پایه ابتدای بافته بودم دیگه، 1 2 3 4 5 6. باز اینجا 6 تا پایه دارم، بعد اومدم 2 تا پایه رها کردم. خب و به همین صورت این الگو رو که بافتیم هر اندازه‌ای که بود، پایه آخر 2 تا پایه کوتاه یک جا بافته شد و یک زنجیره میزنم، این نخ رو کاتش میکنم. به این صورت ما رج اول رو به پایان رسوندیم. همونطور که گفتم الگویی که گفته میشه کلا توی 2 رج ما اون رو میبافیم. حالا میخوام رج بعدی رو ببافم. یه گره میزنیم روی قلابه. خب رو قلاب بافت رو ببینید دوستان، اینجا الان جایی هستش که من اومدم بست زدم، نخ رو کاتش کردم. همین جایی که نخ رو ما میایم کاتش میکنیم، کار رو برمیگردونیم به پشت، میچرخونیم کار رو روی زنجیره پای کوتاه آخری که بافتیم. 2 تا پای کوتاه بافتیم دیگه، آخرین پای کوتاه میایم قلاب رو وارد میکنیم. دقت کنید الگویی که بافته میشه رفت و برگشت دیگه تکرار میشه. یک زنجیره میزنم، میام همینجا 2 تا پایه کوتاه میبافم. یعنی روی یک پایه من اومدم 2 تا پایه کوتاه بافتم، یک زنجیره میزنم، یک پایه رها میشه، میام در فضای زنجیره‌ای. حالا دقت کنید این قسمت ها رو خوب ببافید دیگه تا پایان رج راحت بالا میره. یک پایه رها شد، در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، در فضای زنجیره‌ای یک کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، در فضای زنجیره‌ای یک کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، در فضای تک زنجیره‌ای بعدی یک پایه کوتاه میبافم. باز اینجا رو دقت کنید دوستان، من با این 2 تا
پای کوتاهی که بافتم ببینید 1 2 3 4 5 6 تا پای کوتاه بافتم. ابتدا و انتهای کار باید این قسمت 6 تا پای کوتاه بافته شده داشته باشیم. خب بعد از 6 تا پای کوتاهی که بافتیم میرسیم به این 2 تا پایه‌ای که ما رها کرده بودیم. اینجا دیگه زنجیره نمیزنم، باز میام ببینید گندمیش مشخصه 1 2 پایه رها میشه، میام از در فضای بعدیش یک پایه کوتاه میبافم. 2 تا پایه بود که توی رج قبل هم رها کرده بودیم و حالا یک زنجیره میزنم، الگو رو ادامه میدم. یک پایه رها در فضای زنجیره‌ای، یک کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، فضای زنجیره‌ای، یک کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، 4 مرتبه تکرار. فضای بعدی یک کوتاه. خب به این صورت. و حالا میرسیم توی فضای 2 زنجیره‌ای. قبلش یک زنجیرش رو میزنم، در فضای 2 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه، یک زنجیره میزنم، یک پایه رها میشه، در فضای تک زنجیره‌ای یک کوتاه، یک زنجیره، 4 مرتبه تکرار. یک پایه رها، فضای بعد یک کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، فضای بعد یک کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها و 4 همونطور که گفتم 4 بار تکرار میشه. یک پایه رها، فضای بعد یک پایه کوتاه میبافم. ببینید اینجا اومدم توی این فضا یک کوتاه، 2 زنجیره، یک کوتاه که بافتم، از اون به بعد 4 مرتبه الگو رو تکرار کردم. بعد از کوتاه 4م دیگه زنجیره نمیزنم، میرسم به اون 2 تا پایه‌ای که تو رج قبل رها شده بود. پس اینجا هم 2 پایه رها میشه، 1 2 پایه رها و میام در فضای بعدیش یک پایه کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها در فضا، 4 بار تکرار. یک کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها در فضای بعد، یک کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، فضای بعد یک پایه کوتاه. 4 مرتبه که تکرار شد ببینید الان الگوی بافت به این صورت هست. ببینید به این شکل ما تا به اینجای کار رو ببینید به این صورت هست. خب و میام اون رو ادامه میدم، میرسم به فضای 2 زنجیره‌ای. قبلش یک زنجیره، در فضای 2 زنجیره‌ای یک کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه، یک زنجیره میزنم، الگو رو ادامه میدم. یک پایه رها، بعد فضای بعد یک کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، فضای بعد یک کوتاه، یک زنجیره، 4 مرتبه تکرار. یک پایه رها، فضای بعد یک کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، فضای بعد یک. خب پس به این قسمت رو به این شکل که بافتیم، حالا میرسیم به 2 تا پایه‌ای که رها شده. اینجا دیگه زنجیره نمیزنم، 1 2 پایه رها میشه، میام در فضای بعدیش یک پایه کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، فضای بعد یک کوتاه، یک زنجیره. گفتیم باید 6 تا پایه باشه. یک پایه رها، بعدی یک کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، فضای آخر یک کوتاه، یک زنجیره. ببینید اینجا رو 1 2 3 4. حالا میرسیم به این 2 تا پایه کوتاهی که بافتیم. پایه اول رها میشه، زنجیره رو زدم، میام توی پایه کوتاه آخر. حالا طبق الگو 2 پایه درون این کوتاه آخر من میبافم و یک زنجیره میزنم و نخ رو میام اینجا کاتش میکنم. این قسمت رو ببینید، باز هم از این 2 تا پایه‌ای که رها شد به این سمت ما همون 6 تا پایه کوتاه رو داریم. حالا دیگه الگوی بافت دوستان همین هست. من حالا یک قسمت از بافت با رنگ دیگه ای میگیرم که متوجه بشید. همین جایی که نخ رو کاتش کردیم کار رو میچرخونیم به پشت.
از روی اولین پایه کوتاه میایید نخ رو وصلش میکنید. حالا این نخی هست که دم دست منه. یک زنجیره میزنم، همینجا 2 پایه کوتاه میبافم. یک زنجیره میزنم، این پایه کوتاه دوم رها، در فضای تک زنجیره یک کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها. دیگه الگو تکرار هست. یک پایه رها، فضای بند، یک کوتاه، یک زنجیره، ادامه میدم. فضای زنجیره بعدی که رسیدم، یک کوتاه که بافتم، این 2 تا پایه‌ای هست که رها میشه، زنجیره نمیزنم. 2 پایه رها میشه، فضای بعدیش یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره، یک پایه رها، فضای زنجیره‌ای، تو فضاها میبافیم دیگه، یک کوتاه، یک زنجیره، یک فضا رها، فضای بعد یک کوتاه، یک زنجیره، فضای بعد یک کوتاه، یک زنجیره، در فضای 2 زنجیره‌ای حالا یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه، یک زنجیره، یک پایه رها، فضای بعد یک کوتاه و به همین صورت این الگو رو هر چقدر که اندازه بافتتون هست ادامه میدید و رج رو به پایان میرسونید. اگه به عنوان شال یا حتی به عنوان رانر میبافید، کناره های کار رو روی هر پایه میتونید یک پایه کوتاه ببافید، تمیزکاریش رو انجام بدید با ساده بافی. این قسمت ها رو هم میتونید منگوله بهش آویزون کنید. یک کار فوق العاده زیبایی رو بهتون میده. خیلی جذاب و زیبا، همونطور که گفتم توی 2 رج میتونید یک پترن زیبا ببافید و از اون بی نهایت استفاده کنید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. با عشق ببافید. خدا نگهدارتون.